بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 561 که عبارت از میترال استینوسیس می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم نمایم. امیدوار هستم که مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. یک سلسله اسلاید ها از وبسایت های آزاد استفاده شده به غرض تشویق بلند بردن سهوی تعلیمی و آشنایی دکتران در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشه. از وبسایت هایی که امرای ما همکاری می کنند اظهار امتنان و تشکر می کنیم. سبب مراجعه مریض عسرت های تنفسی و پرش قلبی تشکیل میده. تاریخچه مریض برای ما حکایه میکنه که یک مریض 52 ساله می باشه نزد شما مراجعه میکنه همراه با عسرت‌های تنفسی ارتوپنیا از یک ماه به این طرف که به تدریج شدت کسب میکنه. همراه با سرفه های بلغمدار می باشه. همچنان در این مدت مریض در حدود 15 پوند معادل 7 کیلوگرم وزن باخته می باشه. مریض از تب، لرزه و دردهای صدری شکایت نداره. از نقطه نظر سرجیکال هیستوری مریض سابقه والوکتومی در سال 1996 به خاطر والور کانسینوما نزدش انجام شده می باشه. سوشال هیستوری مریض 2 پک پرده سیگرت می کشه برای 30 سال، همچنان در سابقه خود کوکائین استفاده کرده می باشه. از کدام ادویه استفاده نمی کنه، الرژی نداره. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن یک شخص میان سال می باشه. در کدام حالت دسترس قرار نداره. وایتال ساین در نزد مریض یک تاکیکاردیا تاکیپنیا دیده میشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن پوزیتیو JVD، بایلاترال بازال کراکلز و لفت سوپراکلاویکولار لمف نود پالپیبل می باشه. بقیه معاینات فیزیکی در نزد مریض انریمارکبل می باشه. از نقطه نظر معاینات لابراتواری در CBC مریض یک انیمیا، هموگلوبین مریض 11.9 و هماتوکریتش 37 می باشه. البته BMP مریض در حالت نرمال می باشه. الکتروکاردیوگرام مریض اگر شما توجه کنین AFib و رپید ونتریکولار ریسپانس در نزد مریض دیده میشه. البته مریض سابقه AFib نمی داشته باشه. چست اکسری مریض اگر توجه کنین بایلاترال دیفیوز اینترستیشل پترن می داشته باشه. همچنان هایلر پرومیننت می باشه. در غیر از او کدام نقطه مثبت دیگر در نزد مریض دیده شده نمیتونه. خلاصی مریض دوباره خدمت شما تقدیم میکنم. تشخیص تفریقی و اپروچتان باید به خاطرتان باشه. یک مریض 52 ساله می باشه نزد شما مراجعه میکنه همراه با ازدیاد عسرت‌های تنفسی و ارتوپنیا از یک ماه به این طرف. همچنان در این مدت مریض در حدود 15 پوند معادل 7 کیلوگرم وزن کم کرده می باشه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن مریض تاکیکاردیا تاکیپنیا، در شش‌های مریض بایبازال کراکلز، همچنان JVD یا جاگولار وینوس دیستنشن در نزد مریض دیده میشه. در نقطه معاینات لابراتواری در نزد مریض در الکتروکاردیوگرام مریض AFib و رپید ونتریکولار ریسپانس و در چست اکسری بایلاترال دیفیوز اینترستیشل چنجز دیده میشه. بنابراین تشخیص شما پولمونری ادیما کانجستیو هارت فیلر اکوت کرونری سندروم می باشه. اما مریض لفت سوپراکلاویکولار لمف نود و در حدود تقریبا 15 پوند وزن کم کرده می باشه. معمولا در مریضای کانجستیو هارت فیلر وزن مریضا اضافه میشه و لمفادنوپاتی نمی داشته باشه. بنابراین در تشخیصتان همچنان مالگننسی را باید به خاطر داشته باشین. بیاین ببینیم که دکتر جوان در تشخیص و تشخیص تفریقی خود کدام نقاط ذکر میکنه. البته اسسمنت و پلن دکتر جوان ما تشخیصشان کانجستیو هارت فیلر همراه با AFib می باشه. البته کوشش میکنه که در نزد مریض توسط بیتا بلاکر حرکات قلب مریض کنترل کنه. همچنان در نزد مریض تروپونین فرستاده میشه و هپرین در نزد مریض چالان میگرده. البته متعاقب استفاده از بیتا بلاکر و کلسیم چینل بلاکر فشار خون مریض پایین میگرده. البته مریض پرسیستنتلی تاکیکاردیک می باشه.
البته نزد مریض اکوکاردیوگرام صورت میگیره. لفت ونتریکولار اجکشن فرکشن در حدود 55% می باشه. همچنان در نزد مریض میترال استینوسیس تشخیص میشه همراه با مایلد میترال ریگارجیتیشن. دکتر جوان ما از شما سوال میکنه که بعدا در نزد مریض کدام استپ اتخاذ میکنین. البته باید به خاطر داشته باشین که در نزد مریض ترانس ازوفیگل اکوکاردیوگرام صورت میگیره و در ترانس ازوفیگل اکوکاردیوگرام نشان میده که در لفت اتریوم ترومبوسیس به سایز 0.6 تا 0.6 سانتی متر مربع دیده میشه. البته متعاقبا در نزد مریض کاردیاک کاتترایزیشن صورت میگیره. البته کدام اویدنس کرونری ارتری دیزیز در نزد مریض دیده نمیشه. در رایت ساید هارت کاتترایزیشن پولمونری کپلری ویج پرشر کمتر از 10 می باشه که البته هی هارت فیلر رول اوت میکنه. همچنان در نزد مریض سویر میترال استینوسیس میترال والو ایریا در حدود 0.72 سانتی متر مربع می باشه. البته باید به خاطر داشته باشین که تشخیص نهایی سویر میترال استینوسیس و مایلد میترال ریگارجیتیشن می باشه. همچنان در ترانس ازوفیگل اکوکاردیوگرام لفت اتریال ترومبوسیس هم تشخیص میشه. البته در هی وقت تصمیم گرفته میشه که یگانه آپشنی که در نزد مریض وجود می داشته باشه عبارت از میترال والو ریپلیسمنت می باشه. البته باید به خاطر داشته باشین که در قسمت هیستوری مریض یک مقدار زیاد وزن کم کرده می باشه، سابقه سیگرت کشیدن می داشته باشه و همچنان لفت سوپراکلاویکولار لمف نود هم می داشته باشه و جای دلچسب است که پولمونری کپلری ویج پرشر کمتر از 10 می باشه که این دلالت به نان کاردیوجنیک پولمونری اودما می کنه. بناهن در نزد مریض همچنان کت اسکن چست صورت میگیره و در کت اسکن چست تغییرات COPD و همچنان significant mediastinal لمفادینوپاتی دیده میشه. همچنان در نزد مریض bilateral pleural effusion هم تشخیص میگرده. بنان در نزد مریض توراسنتیسیس صورت میگیره و پلورال فلوید ترانسیدیتیو پلورال فلوید می باشه که میتونه دلالت به کانجستیو هارت فیلر کنه. اما باید به خاطر داشته باشین که کاردیاک کاتترایزیشن تشخیص کانجستیو هارت فیلر رول اوت میکنه. در این وقت نزد مریض لفت سوپراکلاویکولار لمف نود بایپسی صورت میگیره. تشخیص متاستاتیک اسکواموس سل کارسینوما در نزد مریض صورت میگیره. متعاقباً مریض به آنکولوژی یونیت راجع میکنن. البته چست اکسری مریض دوباره تکرار میشه. قسمی که شما میبینین هایلر پرومیننت و انترستیشال چینجز به بسیار وضاحت دیده شده میتونه. در کت اسکن اکستنسیو میدیاستینال لمفادینوپاتی می داشته باشه. بناهن این نقاط تشخیص لمفانژیتیک کارسینوماتوس در نزد مریض میکنه. البته نقاط تدریسی اگر برگردیم به هیستوری و فیزیکال اگزامینیشن مریض یک مقدار زیاد وزن کم کرده می باشه و لفت سوپراکلاویکولار لمف نود می داشته باشه که این نقاط اگینست کانجستیو هارت فیلر می باشه. نقاط تدریسی را که دکتر جوان ما درباره میترال استینوس برای ما جمع آوری کرده قرار زیل می باشه. البته باید به خاطر داشته باشین که the most common cause mitral stenosis در جهان در حال انکشاف عبارت از روماتیک هارت فیور می باشه. البته قسمی که شما اینجا می بینین در این کارتون mitral stenosis برای شما نشان میده. از نقطه نظر اکوکاردیوگرام در میترال استینوسیس در لفت اتریوم والیوم بلند رفته اما در لفت ونتریکولار والیوم کم می باشه. gradient pressure between left atrium و left ventricular بلند می باشه. برخلاف در mitral regurgitation البته ventricular volume و pressure بلند رفته و gradient وجود نمی داشته باشه. این سلاید که از اینترنت گرفته شده فشارهای لفت ونتریکولار و لفت اتریال
در میترال استینوز برای شما نشان میده. اگر شما توجه کنید در قسمت داستولی لفت اتریال پرشر که به رنگ سرخ نشان داده شده نظر به فشار لفت ونتریکولار پرشر که به رنگ آبی نشان داده شده لفت اتریال پرشر نظر به لفت ونتریکولار پرشر بلند می باشه که البته ای خودش تشخیص میترال استینوز برای شما کانفرم میکنه. همچنان در اینجا برای شما در اکوکاردیوگرام نشان میده که لفت اتریوم فوق العاده دایلیت شده می باشه و اینجا برای شما میترال استینوز نشان میده. البته در مراحل بعدی میترال استینوز شما میتونین یک میترال ریگورجیتیشن هم داشته باشین. severity of mitral stenosis به 3 کلاس تقسیم میشه: mild, moderate و severe. البته در mild mitral stenosis mitral valve area بالاتر از 1.5 سانتیمتر، mitral pressure gradient کمتر از 5 و همچنان pulmonary artery systolic pressure کمتر از 30 می باشه. البته در moderate mitral stenosis mitral valve area بین 1 تا 1.5 سانتیمتر، البته mitral pressure gradient بین 5 تا 10 و pulmonary artery systolic pressure بین 30 تا 50 می باشه. در severe mitral stenosis mitral valve area کمتر از 1 سانتیمتر، mitral valve pressure gradient بالاتر از 10 و pulmonary artery systolic pressure بالاتر از 50 می باشه. از نقطه نظر تداوی مریض های میترال استینوز، چون میترال استینوز میکانیکال پرابلم می باشه، بناهن ایجاب تداوی میکانیکال و یا انترونشن میکنه. چی و یا کدام وقت در نزد مریض ها ایجاب انترونشن میکنه؟ وقتی که مریض ها سیمپتوماتیک باشن و یا پولمونری آرتری سیستولیک بلاد پرشر در اثنای استراحت بالاتر از 50 و در اثنای اکسرسایز بالاتر از 60 باشه، در این واقعات ایجاب انترونشن میکنه. قسمی که پیشتر خدمت شما عرض کردم تداوی مریضای میترال استینوزیس انترونشن و یا سرجیکال انترونشن می باشه. البته 3 متد وجود داره. با پیشرفت تکنولوژی معمولا امروز اگر در مراحل ابتدایی مراجعه کنن، در این وقت میتونن که از والوپلاستی استفاده کنن که از طریق کاتتر یا ترانس کاتتر بالون والوپلاستی در نزد مریضا انجام میشه. اگر مریضا کلسیفیکیشن داشته باشن، در این وقت کوشش میکنن که میتود سیفتر دیگهش عبارت از والو ریپیرمنت می باشه. اگر که این میتود هم در نزد مریضا انجام شده نمیتونه، ناشی از کلسیفیکیشن شدید دسامات، در این وقت است که در نزد مریضا باید والولر ریپلیسمنت صورت بگیره. البته در واقعاتی که left atrial thrombosis moderate to severe mitral regurgitation و severe calcification وجود می داشته باشه، در این واقعات از متد intracatheter valvoplasty repairment هم صورت نمیگیره، بلکه در این واقعات باید total valve replacement صورت بگیره. البته در ختم از این کیس کوتاه و دلچسب از تمام مسلکان در داخل افغانستان که این کیس ها را امرای ما تعقیب میکنن اظهار امتنان و تشکر میکنیم. باید خاطر نشان کنیم که در این کیس ها یک تعداد زیاد نقاط تدریسی و مرواریدهای در قسمت هیستری فیزیکال اگزامینیشن، معاینات لابراتواری، اکسری و تشخیص تفریقی و تداوی مریضا وجود داره که البته با استفاده از این نقاط شما میتونین حیات یک تعداد زیاد مریضای مردم شریف افغانستان نجات بدین. بناهن شریک ساختن این کیس ها بین تمام پروفشنال طبی اجر عظیم داشته و جیبه هر افغان شریف می باشه. البته یک نقطه دیگر هم خدمت شما عرض میکنم که ما این کیس ها را در یک مدت بسیار کم به سرعت زیاد میخواهیم ثبت کنیم و همچنان داخل اینترنت بسازیم. بنابراین یک سلسله اشتباهات تکنیکی، ترجموی، افادوی و اسپیلینگ در اینجا وجود داره. ما یقین کامل داریم با بزرگواری که دارین این اشتباهات ما را عفو میکنه.
همچنان باید خدمت شما عرض کنم برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، همکاری، پیشنهادات شما ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم دکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت و فیسبوک داکترز فار افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان naseroria@yahoo.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.